مهمانی ابرها. روزی روزگاری در یک روز زیبا وقتی خورشید روی اقیانوس گسترده بود، آقای باد مشغول آوردن ابرها به محلی بود که قرار بود یک مهمانی برگزار بشه. بله، درست شنیدید، یک مهمانی. همونطور که خورشید در حال لبخند زدن بود و هنوز گرمای وجودش رو به اقیانوس آبی و بزرگ می گستروند و به تماشای رقص موجها نشسته بود، ابرهای کوچک کنار هم نشسته بودند و منتظر دوستانشون بودند. درون یکی از ابرها 5 قطره آب در کنار همدیگه نشسته بودند و با هیجان در مورد مهمونی گپ می زدند. اما یکی از اونها به نظر نگران می رسید. پس دوستانش سعی کردند تا بهش کمک کنند و توصیف کنند براش که قراره چه اتفاقی رخ بده. قطره آب که پاپیون داشت شروع کرد به صحبت کردن و گفت: باورم نمیشه که حالا به اقیانوس برگشتم. این خیلی هیجان انگیزه. آخرین باری که سد رو ترک کردم و این راه طولانی رو سفر کردم سال پیش بود. اما زمانی که فصل تغییر کرد در هوای بسیار گرم تابستانی، من و دوستانم سد رو ترک کردیم و به سطح هوا اومدیم و منتظر اتوبوس ابریمان شدیم. ما مجبور بودیم برای چند روز منتظر باشیم تا اون برسه. به همین دلیل هوای اونجا رو به شدت مرطوب کرده بودیم. قطره دومی که موی آبی داشت گفت: اوه، این به نظر جالب میرسه. من از برکه آبی که خیلی به اینجا نزدیک هست اومدم. درست پشت درختان سبز اون جزیره. برای من و دوستانم این یک سفر معمولی هست. ما همیشه از برکه به اقیانوس به وسیله باران سفر میکنیم. من دوستان بسیار زیادی هم در اقیانوس و هم در جزیره دارم. قطره سوم که شال گردن پوشیده بود گفت: خوش به حالت. سفر من به اینجا خیلی خیلی طولانی بود و من از کوهستانی بسیار دور به اینجا اومدم. دوستان من مثل یک پتوی سفید روی کوه کشیده شده بودند. ولی امسال تابستان هوا به شدت گرمتر از سالهای قبل بود. بنابراین ما همه مجبور بودیم به بخار شدن و سوار ابرها شدن و ترک کردن کوهستان. ما با قطعه ابری که خیلی تند می اومد به اینجا رسیدیم. اون از اتوبان ویژه در خطوط هوایی استفاده کرد تا به اینجا برسه. ولی من قبلا هم به اقیانوس سفر کردم و این اولین سفرم نیست. قطره‌ای که کلاه داشت به سر گفت: من با دوستانم توی ماشین لباسشویی بودیم. من حدس میزنم که قبلا هم توی سد بودم و یه سری از قطره‌های سد رو اینجا میبینم. ما اول از لوله های آب بیرون اومدیم و بعد ماشین لباسشویی رو همراه با لباسهای شسته ترک کردیم. وقتی که یک نفر سبد لباسها رو بیرون گذاشت، ما هم تبخیر شدیم و با آسانسور نور خورشید به سمت ابرمون رفتیم. برای من هم این اولین تجربه در اقیانوس نیست. بعد رو کرد به سمت قطره نگران و گفت: ببین، ما همه از جاهای مختلفی با ابرهامون سفر کردیم به اینجا. نگران نباش، سفر به اقیانوس باید لذت بخش باشه. من خیلی هیجان دارم تا دنیای زیر آب رو دوباره ببینم. قطره نگران اضافه کرد: تو راست میگی. من از بخش تصفیه آب اومدم. من و دوستام در یک کارخانه تولید مواد غذایی بودیم. بعضی از اونها زمانی که بسته‌بندی قوطی کنسرو ها انجام میشد، ما رو ترک کردن و با سبزیجات درون بسته ها به خانه های مردم رفتن. ولی ما به همراه بسیاری از غریبه ها به حیات پشتی منتقل شدیم. من مواد شیمیایی، پسمانده غذا، پلاستیک و بسیاری چیزهای دیگر رو اونجا ملاقات کردم. اما بعد اونها ما را از هم جدا کردن و در یک دیگ ریختن. در حالی که اون غریبه ها رو در بشکه هایی که ذخیره کرده بودن به جای منتقل کردن که من نمیدونم کجاست. همونطور که به ما در اون دیگ حرارت میدادن ما تمیز شدیم و بعد با یک تکه ابر به اینجا سفر کردیم.
آیا تو اون دود سیاه رو در سمت چپ پشت اون درخت ها میبینی؟ اونجا کارخانه ماست. این خوبه که الان اینجا تمیز هستم، ولی این اولین سفر من به اقیانوس هست. حالا ما اینجا منتظر چه چیزی هستیم؟ آیا نباید سفرمون رو شروع کنیم؟ قطره‌ای که از کوهستان اومده بود گفت: این سوال خوبیه. ما منتظر نشستیم تا راننده ها، ابرها و مهمانان بیشتری رو بیارن. در واقع وقتی تمام ابرها به هم رسیدن، اونها مهمانی بزرگی رو شروع میکنن و با دستاشون به هم میزنن. ما به راحتی صدای شادی و نوری که درست میکنن رو میشنویم و میبینیم. در اصل اونا به ما میگن که آماده پریدن باشیم. وقتی ابرها هم دیگر رو بغل کردن، وقت اینه که ما هم بپریم. گاهی از اوقات ابرهای بزرگتر میان و مهمونی خیلی پرسر و صدایی رو راه میندازن و میلیون ها قطره همه با هم میپرن. بعضی از اوقات راننده ها در عجله هستن و سریعتر رانندگی میکنن. همین باعث میشه موجهای بزرگی توی اقیانوس شکل بگیره و اقیانوس هم برای مهمونی آماده میشه. اون هم میرقصه و رسیدن ما رو جشن میگیره. بعد از خوش آمدگویی اون، ما میتونیم به عمق بریم و باقی دوستانمون رو ببینیم. لاک‌پشت ها، ماهی ها، سفره ماهی ها، دلفین ها و اختاپوس ها و خیلی های دیگه که در بین جلبک ها و یا جزایر مرجانی زندگی می کنند. قطره های کوچک در حال گفتگو و منتظر بودن. در طرف دیگه ابرهای مختلف لباسهایی با رنگهای مختلف به تن داشتن که بیشترشون خاکستری بودن. به محض اینکه به هم رسیدن دستاشونو به هم زدن و بعد نوری رو از خودشون پخش کردن و کم کم مهمانی شروع شد. خورشید هم نور تابانش رو جمع کرد و به کناری رفت و اجازه داد تا اونها مهمونیشون رو شروع کنن. همونطور که قطره‌ها آماده پریدن بودن، بعد از بغل کردن ابرها فشاری رو حس کردن و همه با هم شروع کردن به شمردن. 1، 2، 3. قطره کوچک ما هم دست دوستش رو که ربان به سر داشت رو گرفت و با هم پریدن. میلیون ها قطره همه با هم به پایین می اومدن و هر لحظه به اقیانوس بیشتر نزدیک می شدن. در میانه راه قطره کوچک دید بعضی از قطره ها رنگ لباسشون عوض شده. قرمز، نارنجی، زرد، سبز، آبی، سرمه‌ای و بنفش. اون از دوستش پرسید: نگاه کن، اونا چه کسانی هستن؟ دوستش جواب داد: اوه، اونا باید خوش شانس ها باشن و در لحظه آخر از خورشید لباسای رنگی گرفتن. اونا پل رنگین کمون شدن و حالا به اقیانوس پریدن. آماده باش، ما هم داریم به اقیانوس نزدیک میشیم. و بعد دست همو محکم گرفتن و با شادی به داخل موجها شیرجه زدن تا برن و اولین ماجراجویی قطره کوچولی ما رو در دل اقیانوس انجام بدن. این قصه ادامه دارد.